امیر هنرمند هستم. تو این ویدیو قرار در مورد گروپ بای صحبت بکنیم. ببینید، ما یه فروشی داریم از ساعت 13:02 شروع میشه تا 13:59 توی هر دقیقه ما فروش‌های متفاوتی داریم. ما اگر بخوایم اینو بیام روی ویژوالیزیشن نمایش بدیم، از نظر دیداری زیاد جالب در نمیاد، یعنی آشفتگی دیداری پیدا میکنه کسی که قراره گزارش رو ببینه. خب گروپ بای چیکار میکنه؟ ما میتونیم فروشای زمان ساعت 13 رو که مثلا 1000 تا تراکنش توش اتفاق افتاده رو توی گروپ یا اون دسته ساعت 1 قرار بدیم. چجوری این کار رو انجام میدیم توی تبلو دسکتاپ؟ میایم روی ساعتی که زمان سفارش هست برای فروشی که حالا من یه دیتا ستی دارم که فروش تهرانه، میام کلیک راست میکنم و گزینه کرییت گروپ رو میزنم. اگر دقت بکنید ساعت‌های مختلفی اینجا وجود داره که داره نمایش میده که من فروشام چجوریه. اسم فیلدش رو میتونید تغییر بدید. گروپ زمان سفارشی گروپ داخل پرانتز گذاشته گروپ میتونید تغییرش بدید. حالا اگر من استفاده بکنم اینجا میتونم رینیم بکنم یا آن گروپ بکنم. با هم دیگه بریم ببینیم. من 11 تا 11:59 رو با نگه داشتن شیفت سلکت میکنم و گزینه گروپ رو میزنم. اسمش رو میذارم همون ساعت 11، فروش ساعت 11. زیر مجموعش هم دارید میبینید. خب منو کشایش رو میبندم برای ساعت 12 همینجوری تا 12:59. اینم گروپ 12 میذاریم یا هر اسمی که شما خودتون خواستید میتونید روی این گروپاتون قرار بدید. این برای مثال هستش. نگاه کنید، من 2 تا گروپ ساختم و بقیه دیتاهای موجود رو میگم تو گروپ اودرم قرار بده، یعنی هر چی که هست میره توی اودرز قرار میگیره. من مثال 2 تا رو زدم که ویدیو دیگه زیاد طولانی نشه. برای مثال مثلا من یکی از این ساعت‌ها رو اشتباه آوردم تو گروپ ساعت 11، میام اینو آن گروپش میکنم و ببینید میاد اینجا ساعت 11 من اومد اینجا و از این بخش added to میتونم بذارم روی گروپی که میخوام. مثلا گروپ ساعت 11 من اومد به 12 اضافه شد. به راحتی شما میتونید هر گروپی که خواستید اینجا ایجاد بکنید. یک ریست داره که بزنی برمیگرده به حالت اولش و اپلای که بکنم برای من مجموع فروش اون ساعت رو جلوش قرار میده. من اوکی میکنم. با هم دیگه بریم گروپش رو ببینیم. ببینید تا اینجا یا ساعت 11 من اینا رو میتونم توی ویژوالیزیشن تو گروپ 11 قرار بدم و زیر مجموعش رو فروش ها بر اساس ساعت و دقیقه و ثانیه‌ای که اتفاق افتاده به ما توی مبحث ویژوالیزیشن میده. هر زمانی که بیننده داشبوردتون نیاز داشت که ریزتر بشه، این قابلیت الان وجود داره. روی داشبورد ما نمیتونیم اون 10,000 تا تراکنش رو بیاریم نمایش بدیم. یه گروپ 11 میذاریم، اگر بیننده نیاز داشت میتونه وارد ریز جزئیاتش بشه و از اون فروشا و اون دقیقایی که فروش انجام شده و مقدار فروشش کاملا بتونه مطلع بشه و ببینه. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکن.